چاپ PCB با الکل و استون. تا پایان ویدیو همراه من باشید. سلام، سعید رجبی هستم و اینجا مجله آموزشی کدنیک. اگر از طریق اینستاگرام دارید منو تماشا میکنید حتما منو فالو کنید و این ویدیو رو با دوستاتون به اشتراک بگذارید. اگر از طریق یوتیوب دارید منو تماشا میکنید حتما منو سابسکرایب کنید و اون زنگوله کنارش هم تپ کنید تا اگه ویدیو جدیدی براتون واگذاری کردم بهتون اطلاع رسانی بشه. خب همونطور که ابتدای ویدیو گفتم قرار با هم دیگه چاپ PCB انجام بدیم، منتها با اتو و لامینوت و اینها نه، قرار با الکل و استون این کار رو انجام بدیم. برای این کار به چه چیزایی نیاز دارید؟ به استون نیاز دارید، به الکل نیاز دارید، بقیه‌اش هم همون چیزایی بوده که حالا با اتو مدار اگه می‌ذارید یا با اتو دیگه، با اتو اگه مدار می‌ذارید بقیه‌اش هم همون چیزاست. یعنی طرحتون رو باید روی کاغذ گلاسه پرینت بگیرید. اسید مرچاپی هم نیاز دارید دیگه، حالا چه اسید خشک چه اسید مایع، به اینا نیاز دارید. بریم ببینیم چطور می‌تونیم کار انجام بدیم. من از اول توضیح میدم، یعنی از اونجایی که شما PCB تون رو طراحی کردید و می‌خواید خروجی بگیرید برای حالا پرینت گرفتن یا می‌خواید خروجی PDF بگیرید برای اینکه جایی ببرید تحویل. برای اینکه تنظیمات خروجی اینو انجام بدین، توی منوی فایل روی پرینت پریویو بزنید. توی این بخش کلیک راست می‌کنیم، توی پیج ستاپ وارد میشین. توی این بخش می‌خوایم اندازه‌شو اینا رو تغییر بدیم. اینو میذارم روی آچار چون برگ آچار میخوام پرینت بگیرم. اینجا از روی فیت داکیومنت آن پیج رو برمیدارم، اینو میذارم روی اسکیل پرینت. اینو میذارم اسکیل پرینت رو میذارم 1. این باید روی 1 باشه، دقت کنید تا ابعاد خروجیتون دقیقاً همون سایزش درست در بیاد. اینو میذارم روی اینجا. اینو از روی خاکستری برمیدارم، این میشه رنگی، کالر میشه رنگی، مونو هم میشه سیاه و سفید. این میذارم روی مونو، کلوز میکنم. این الان ابعادش درسته، بذارید ابعادش درسته. چند تا مشکل داره. یکی اینکه این چاپ راهنمایی افتاده، یکی اینکه این کیپ اوت لایر افتاده و اینکه کاغذ آچار دیگه، خلاصه کاغذ آچار گلاسه گرونه. من حداقل اگه زیاد PCB چاپ بکنید متوجه میشید. برای اینکه صرفه جویی کنید، اصلا گرون هم چی، خلاصه درخت براش قطع شده که. برای اینکه صرفه جویی کنید روی همون پیج ستاپ وارد شید، روی ورتیکال بزنید تیکشو، اینو مثلا بذارید روی 7000 تا بره بالاتر. پایین کاغذتون رو اگه مثلا اون بالا رو پرینت گرفتید از این پایین به عنوان پرتی و دور انداختنی استفاده نشه، میتونید این ببرید بعد دفعه بعد خواستید پرینت بگیرید ازش استفاده بکنید. برای اینکه اون چاپ راهنماش و اینا رو از بین ببریم روی کانفیگوریشن یعنی کلیک راست میکنیم، روی کانفیگوریشن کلیک چپ میکنیم، میایم تو این بخش. تو این بخش من طراحیم باتوم لایره. این کیپ اوت لایر رو دورش هم نمیخوام، تاپ اورلای نمیخوایم، این چاپ راهنماش اینم نمیخوایم، کیپ اوت لایر رو نمیخوایم، تاپ لایر هم نمیخوایم، مولتی لایر هم حتی میگیم نمیخوایم، نیاز نداریم، اینم دیلیت میکنیم. اینا هم حذف میشه، اوکی میکنیم. خب همه چی اوکیه، منتها این سوراخو نیافتاده. روی همین کانفیگوریشن اینجا تیک هول زن میزنیم. خب این سوراخش هم افتاد. الان میرسیم بخش پرینت. اینجا پرینت رو بزنید. اگه نرم افزار تولید کننده PDF دارید، الان معمولا ویندوزش خودش داره، اینجا مایکروسافت پرینت تو PDF رو داره، رو این بذارید و اوکی کنید. به شما PDF خروجی میارید، کاپی نت میگید من روی کاغذ گلاسه میخوام، کاغذش هم میتونم نشون بدم. روی کاغذ گلاسه میخوام پرینت بگیرم، برای شما رو کاغذ گلاسه پرینت میگیرم و سایزش هم درست در میاد. اگه غیر از این پرینتر دارید، من HP P1102 میذارید روی این و در نهایت اوکی میکنید. حالا بقیه‌اش رو من اونجا پرینتر هست بهتون نشون میدم چیکار باید انجام بدید. اگه بخوام کاغذ رو بهتون نشون بدم، این کاغذ حالا یه جوری بهتون چیز میکنم که رفلکس نور رو ببینید، متوجه بشید. یه خورده براقه کلفت هم نیست، ببینید راحت. حالا مثل کاغذ آچاره، از کاغذ آچار هم احساس میکنم حالا نازک‌تر باشه. این که میتونید از لوازم تحریری تهیه کنیدش دیگه. فرقش هم حالا ببینید، این مثلا کاغذ گلاسه است، کاغذ معمولی هم که ماته دیگه مشخصه. خب کاغذتون رو بذارید دیگه، اینا رو نباید توضیح بدم. خب خروجی که تا الان داریم اینه، حالا باید ببریمش روی PCB. خب رسیدیم سراغ اصل مطلب. تو این بخش قراره که عملیات انتقال جوهر به روی
PCB رو انجام بدی. برای این کار نیاز به استون داریم و الکل که میتونید استون و الکل از داروخونه‌ها تهیه کنید. اما با ترکیب چه مقدار الکل و استون میتونیم این کار رو انجام بدیم؟ برای این کار شما اگه 1 میلی لیتر الکل اضافه کردید، 3 میلی لیتر باید استون بهش اضافه کنید. به یه مثال ساده تر میزنم. اگه 1 قاشق چایخوری الکل به یک ظرف اضافه کردید، 3 قاشق چایخوری دیگه که جمع میشه 4 قاشق چایخوری باید بهش استون اضافه بکنید. پس تا اینجا من این کار انجام دادم و داخل سرنگ ریختم که اون سرنگ رو اونجا میبینید. اما قبل از اینکه مایمون رو روی PCB اضافه کنیم و کاغذ بذاریم روش تا عملیات انتقال انجام بشه، شما یه کاری انجام بدید. اگه دقت کنید روی PCB من جای اثر انگشت و چربی و اینها نیست. من با تینر 20000 روی PCB رو پاک کردم. اگه شما تینر 20000 ندارید میتونید از سماده یا سیم ظرفشویی برای این کار استفاده کنید. بعد از اینکه بردتون رو تمیز کردید، باید ترکیب اون رو روی PCB اضافه کنید. من این کارو با سرنگ انجام میدم. شما حالا با هر چی که انجام میدید انجام بدید. منتها باید روی بردتون رو کامل این مایع فرا بگیره. یه تیکه از این کاغذ رو بذارید روی PCB تون و بقیه‌اش رو به آرامی بیارید پایین و قشنگ PCB تون رو سر جاش قرار بدید. حالا کافیه که با دستمال روی بردمون رو فشار بدیم تا عملیات انتقال انجام بشه. دقت کنید که این فشاردنه باید مستمر باشه تا عملیات تبخیر انجام بشه. بعد از تبخیر شدن کامل الکل باید بردتون رو داخل آب شناور کنید تا کاغذ از روش راحت کنده بشه. من این کارو توی آموزش انجام داده بودم، منتها الان هرچی گشتم ویدیوشو پیدا نکردم، یعنی ویدیوش ضبط نشده که بهتون نشون بدم چطور این کارو انجام دادم. اما در همین حد بدونید که کار خیلی ساده ایه. برد رو می‌ریزید داخل آب، بعد از چند ثانیه آب لای کاغذ نفوذ میکنه و راحت میتونید از یه تیکه کاغذ رو بگیرید و به سمت بالا بکشید و راحت کنده میشه. و نتیجه نهاییش هم الان دارید می‌بینید. حالا وقتشه که بردتون رو خشک کنید و اگه احساس کردید جایی از بردتون چاپ نشده، اونو با یه ماژیک ترمیم کنید. حالا زمان این فرا رسیدی که عملیات اسیدکاری رو شروع کنید. من از اسید مایع استفاده میکنم. برای استفاده از اسید مایع هم از آب جوش استفاده میکنم. آب جوش رو به ظرفم اضافه میکنم و اسید رو بهش اضافه میکنم. تقریبا ترکیبشون نصف نصف است، یعنی یه لیوان آب با یه لیوان اسید. از یه لیوان خیلی زیاده برای مثال زدم بهتون گفتم. بردم و داخل اسید قرار میدم و ظرف رو به آرامی سمت چپ و راست میبرم تا ذرات اضافی مس از بین بره. زمانی که ذرات اضافی مس از بین رفتن خودتون متوجه میشید. بعد از این کار بردتون رو از ظرف در بیارید و ببرید و بشورید. بعد از اینکه بردتون رو شستید، جوهرهای اضافی روی مس رو میتونید به چند روش از بین ببرید. من تینر 20000 رو انتخاب کردم، اما شما با سماده یا سیم ظرفشویی هم میتونید این کار انجام بدید. حالا 99% از کار ما انجام شده و کافیه که عملیات سوراخ‌کاری رو هم انجام بدیم. من دیگه از عملیات سوراخ‌کاری ویدیو نذاشتم چون کار ساده ایه و اینکه یه مقدار سخت بود چون پایدور ویدیو رو دستم این کار رو انجام بدم. کار ما به اتمام رسید. ممنونم که تا پایان ویدیو همراه من بودید. خدا نگهدارتون.